تو این قسمت میخوایم بریم سراغ یه گروه خیلی معروف، یا بهتره بگم بدنام. گروهی از هواداره تیم بارسلونا به اسم بویژوز نویز. یه گروهی که از عشق فوتبال شروع کردن ولی تهش رسیدن به قتل، مواد مخدر و حتی نئونازی بودن. اگه فکر میکنید داستان فقط تشویق و پرچم و استادیومه، این قسمت نظرتو کاملا عوض میکنه. پس با ما همراه باش، لایک، کامنت و سابسکرایب یادت نره، چون که پرونده های جنایی خیلی زیادی توی راه داریم و باید با هم بررسیش کنیم. بریم سال 1981 شهر بارسلونا. یه تعداد کوچیک از نوجوانایی که داشتن تیم بارسلونا تشویق میکردن تصمیم میگیرن که یک روز یه گروه کوچیک راه بندازن و از تیم محبوب خودشون طرفداری کنن. اونا اسم گروه خودشونو بویژوز نویز میذارن، اسمی که به معنی پسر دیوونه بوده. اونا اول گروه خودشونو با پرچم زدن تشویق کردن و حتی کل کردن و رقیب سنتی خودشون رقابت مادی شروع میکنن، ولی چیزی نمیگذره که بعد از یه مدتی یه سری آدم وارد این گروه میشن که کلن مسیر گروهشون از تشویق و طرفداری و کلکل میره تو مسیر قتل، جابجایی مواد مخدر، بازار سیاه و قاچاق و یه سری از کارهای دیگه. کسایی که وارد گروه شده بودن تفکرشون این بوده که طرفدار نازی ها باشن، همیشه توی استادیوم اسم هیتلر رو می آورن، شعرهای هیتلر رو می خوندن، با پلیس درگیر می شدن، فحاشی می کردن، توی خیابونا شیشه مغازه‌ها رو پایین می آورن و حتی اگر با تیم رقیبم درگیر می شدن تا جایی که می تونستن از طرفدار تیم حریف آدم می کشتن جوری که خیابونا پر از خون می شده و همین رفتارشون باعث میشه که شیوه و تفکر این گروه ذره ذره عوض بشه و شروع به تغییر بزرگ بکنه. دهه 90 میلادی بویژوز نویز فقط یه تیم هواداری نبود. اونا توی خیابونا با پلیسا درگیر میشدن، با تیم مقابل دعوا میکردن و شروع کرده بودن به گفتن شعارهای نژاد پرستانه ضد مهاجری و حتی شعارهای هیتلر رو توی استادیوم نیوکمپ فریاد می‌زدن. توی سال 2003 باشگاه فوتبال بارسلونا کم کم از رفتار این گروه خسته میشه و ورودشون رو به استادیوم ممنوع میکنه. اینجوری میشه که این گروه وقتی دستشون از استادیوم کوتاه میشه دست از کاراشون بر نمیدارن و حتی توی کوچه پس کوچه های بارسلونا شروع میکنن به فعالیت های بیشتری که توی قدیم انجام میدادن اون کارا رو هم باز انجام بدن. اینجوری میشه که این گروه کوچیک تبدیل به بزرگترین باند مخفی بارسلونا تبدیل میشه. سال 1991 شهر بندری بارسلونا. یه زن ترنس به اسم سوفیا روسکالو رافرا، زنی بوده که نه کار داشته و نه خونه‌ای و همیشه توی پارک سیوتادلا میخوابید. یه شب چند تا پسر از گروه بویژوز نویز، اون دسته از گروهشون که همیشه با اسکینهدهای نئونازی توی کوچه بس کوچه های بارسلونا قدم میزدن، اون شب توی اون پارک بودن. وقتی که سوفیا رو میبینن شروع میکنن به فحاشی کردن به اون و حسابی اون زیر مشت لگد قرار میدن، ولی این تمام قضیه نه. وقتی نزدیک به سوفیا شدن اونو حسابی با مشت لگد جوری میزدن که نفسش دیگه در نمیومد و آخر کار
با چکمه هاشون حسابی حدود 10-15 بار جوری که توی رسانه نوشته بودن یه صوفیا میپرن که صوفیا اون شب در جا کشته میشه. فردای اون روز وقتی پلیس با سر جنازه میرسه و حسابی محدوده رو بازرسی و بررسی میکنه، توی رسانه ها اینجور اعلام میکنن که صوفیا فقط به خاطر متفاوت بودنش کشته شده بوده. قاتلا همه نوجوان بودن و سنشون بین 16 تا 19 سال بوده و هیچ کدومشون از کاری که کرده بودن پشیمون نمیشن. وقتی پلیس اونا دستگیر میکنه واکنششون خیلی خونسردانه بوده و به بازپرسای پرونده میگن ما فکر کرده بودیم فقط اون یه پسر با لباس زنونه و فقط میخواستیم ادبش کنیم. آخه من نمیدونم تو چی کار داری به اون فقط یه گوشه برای خودش نشسته بوده. آیا واقعا کم داری؟ تعجبه. دادگاه اسپانیا اون موقع اعلام کرد که این قتل اولین قتل رسمی علیه جامعه LGBTQ یا همون جامعه آن سکشوال خودمون به حساب میاد و گروه بورژوازنوی از همون موقع به خشونت، قتل و درگیری توی خیابونا معروف شده. این ماجرا باعث شد که اگر توی خیابون بارسلونا از هر کسی بپرسید پسرای دیوونه چه گروهی هستن، دیگه کسی اونا رو به اسم اینکه نه بابا فقط یه گروه هواداری نوجوان هستن نمیشناخت. اونا این گروه رو فقط به اسم درگیریاشون و فحاشی که توی خیابون انجام میدادن میشناسن. Los Boyos Nois, chicos locos en catalán, son los seguidores radicales del Barça. Este movimiento, formado por unas 500 personas, integra cabezas rapadas, nacionalistas radicales y ultraderechistas bajo los colores azul y grana del Barcelona. Como cada día de partido, se dan cita en la plaza de Cataluña. De aquí, marcharán hacia el Nou Camp. Pero lo más importante es que son del Barça y que son catalanes, y con eso ya es suficiente. ¿Sí? اما این تنها قتل توی پرونده این گروهک نبود. چند سال بعد یه درگیری خیلی شدید بین بچه‌های گروه بورژوازنوی و اولتراس‌های اسپانیول که رقیب محلی بارسلونا می‌شدن به وجود میاد. اون موقع بازی بین بارسلونا و اسپانیول رقابتی بوده که همیشه سر جنگ با هم داشتن و اگر یه گروه توی اون شهر رقیب میباخته حسابی شیشه های مغازه های اطراف استادیوم رو پایین می آوردن و حسابی با هم درگیر می شدن، جوری که حتی یگان ویژه های بارسلونا هم نمیتونستن این دوتا گروه از هم جدا بکنن. ماجرا از این قرار شروع میشه که بعد از استادیوم این دوتا گروه حسابی با هم درگیر میشن که بچه های بورژوازنوی همراه خودشون چاقو، باتون، زنجیر و حتی یه سریاشون کلت کمری هم داشتن. انگار از قبل آماده همچین دعوای شده بودن که بخوان یه سری کارها رو انجام بدن. وسط اون درگیری یه دونه از هوادارهای اسپانیول با ضرب چاقو روی زمین میفته و حسابی زیر دست و پا له میشه. فردریک روکه کسی بوده که با ضرب چاقو کشته شده بوده و تا موقعی که پلیس بخواد بالای سر اون برسه فردریک تموم کرده بود.
پلیس بعد از چند ساعت چند نفر از گروه بورژواز نویز رو دستگیر میکنه و سریعا از طریق محکمه بارسلونا یا همون دادگاه یا قسمت قضای جنایی بارسلونا نامه دریافت میکنن که خونه تک تک این افراد رو بررسی کنن. وقتی پلیس بارسلونا شروع به بررسی و تجسس توی خونه بچهای بورژواز نویز انجام میده، چندین اسلحه M4 M16 کلت کمری و 4 تا باتون پیدا میکنه که سر همه باتون رو با زنجیر پوشونده بودن و وقتی از اونا بازجویی میکنن که چرا همچی کار رو انجام دادین، چرا فردریک رو چرا کشته بودین، یکی از جوانان در میاد به بازپرس پرونده میگه اونا اول به ما فحش دادن و ما میخواستیم که زبونش از حلقشون بکشیم بیرون. ولی دادگاه اعلام کرد که بچه های گروه بورژواز نویز محکوم به زندان حبس ابد هستن و مقصر گروه بورژواز نویزه و از اینجا میشه که پلیس بارسلونا یک گروه مخصوص برای کنترل هواداری بورژواز نویز تشکیل میده که از اون به بعد توی همه بازی‌های بارسلونا شروع به حفاظت از طرفدارا، بازیکنان و حتی پوشش تمام کوچه‌های اطراف استادیوم نیوکمپ رو هم پوشش میداد. فقط یکی از روی نفرت، یکی از روی تعصب شدید نشون داد که بورژواز نویز فقط دنبال طرفداری و هواداری نیست، اونا دنبال خشم، قدرت و به دست گرفتن شهر بارسلونا هستن که بخوان از حکومت پادشاهی اسپانیا جدا بشن و هر موقع اسم بورژواز نویز توی بارسلونا میاد همه مردم گروه بورژواز نویز رو به نماد تاریک بارسلونا صدا میکنه. اوایل دهه 2000 یک شاخه از گروه بورژواز نویز تشکیل میشه که اسمشون گذاشته بودن لوس کژوال، که اینا واقعا دیگه دنبال فوتبال نبودن، اینا یه باند واقعی خلافکار توی بارسلونا بودن. پلیس میگه که گروه لوس کژوال دیگه دنبال فوتبال نبودن، اونا دنبال قاچاق مواد مخدر، اخاذی و حتی کنترل بلیط‌های بازار سیاه هم بودن. اونایی که یه گروه لوس کژوال تشکیل میدادن از بادیگاردهای بازیکن‌ها، آدمای اطراف استادیوم، مغازه‌های اطراف و حتی بچه‌های جنوب بارسلونا هم شامل این گروه میشدن که هر از گاهی یه سری کارهای عجیب و غریب انجام میدادن. وقتی که شاخه لوس کژوال راه میفته انگار دیگه گروه بورژواز نویز از استادیوم نیوکمپ بیرون نرفته بود. این گروه دیگه وارد زیرزمین های بارسلونا شده بود تا کاراشو پنهونی و به دور از چشم پلیس ها انجام بده. واقعا یه باند خلافکار بزرگ شده بودن. سال 2021 پلیس اسپانیا یه عملیات بزرگ توی بارسلونا انجام میده که طی اون عملیات 14 نفر از بچه‌های گروه بورژواز نویز دستگیر میکنه و همشون رو حبس ابد میدن. حالا فکر کنی چرا اینا دستگیر کردن و جرماشون چی بوده؟ جرماشون میشه گفت که نگهداری از اسلحه انجام میدادن، قاچاق مواد مخدر انجام میدادن، قاچاق بدن انسان توی برنامه‌هاشون بوده و حتی بلیط‌های بارسلونا هم توی بازار سیاه حدود 3-4 برابر میفروختن. یکی از کارهای خیلی خاصی که
گروه لوس کشوال یا بورژواز نویز انجام میداد، همیشه توی بازهای خونگی پرچم هیتلر رو میبرن توی ورزشگاه و وقتی سرود شروع بازی بارسلونا پخش شد، اونا برای خودشون شعارهای هیتلر رو سر میدادن و با دسته اینجوری های هیتلر توی ورزشگاه میگفتن. چند سال میگذره و سال 2025 یه عملیات بزرگ دیگه انجام میشه که طی این عملیات 28 نفر از اعضای گروه بورژواز رو دستگیر میکنن و وقت خونه هاشون رو میگردن پر از اسکناس های یورو پیدا میکنن، اسلحه های کلت کمری و B16 پیدا میکنن که همشون رو دستگیر میکنن و بازداشت میکنن. یه سری از کارهایی که این شاخه از گروهشون توی 2025 انجام داده بودن، قاچاق اعضای بدن از اسپانیا به پرتغال. حالا بگی چجوری؟ کسایی که میخواستن به عنوان مهاجر از اسپانیا وارد پرتغال یا به اصطلاح فرانسه بشن، ازشون پول میگرفتن و موقعی که به مرز میرسیدن اونا رو بیهوش میکردن و اعضای بدنشون رو میبریدن و این اعضا رو توی بازار سیاه به فروش میذاشتن. شاید پیش خودت فکر کنی که واکنش مدیرای بارسلونا نسبت به این گروه چی بوده. واکنشاشون اینجوری بود که همیشه توی رسانه‌ها خودشون از این گروه جدا میکردن، ولی پشت پرده داستان همچین خبری نبوده. افراد گروه بورژواز نویز یا لوس کژوال یه سری رابطه و پارتی‌هایی داشتن که با بادیگاردهای بازیکن‌ها دوست بودن، با افرادی توی استادیوم نیوکمپ یا جزء سیستم بارسلونا بودن کار میکردن رابطه داشتن و بلیط های بازی های بارسلونا رو توی بازار سیاه تا 2-3 برابر یا حتی بیشتر هم به فروش میذاشتن. همین کارهای بورژواز نویز یه سری فشارهایی رو به مدیرای باشگاه بارسلونا میاره و توی سال 2014-15 باعث میشه که مدیرای وقف بارسلونا یه بیانیه صادر بکنن که اگر از سال 2014-15 به این ور هر کسی توی استادیوم نیوکمپ بخواد شعارهای هیتلر یا نمادهای گروه بورژواز نویز رو توی ورزشگاه بیاره، اونا رو از استادیوم اخراج میکنن و تا ابد نمیتونه از بلیط‌های بارسلونا خریداری بکنه و چه توی بازی خانگی و چه توی بازی‌های غیر خانگی از تیم بارسلونا حمایت کنه و باید 500 یورو جریمه پرداخت کنه که کاملا زیر ذره بین حساب میاد. الان گروه بورژواز نویز هنوز وجود داره ولی مثل قدیم نیست، چون سرکرده های اصلی اون گروه دستگیر کردن و همشون یا توی زندان های اسپانیا هستن یا توی مسیر دستگیری کشته شدن و میشه گفت عملا دیگه اون درگیری ها و اون اتفاقی که توی گذشته انجام میدادن دیگه سراغ این گروه نیست. ولی همچنان اگر توی بارسلونا اسم لوس کژوال یا بورژواز نویز رو بیاری، همه این گروه یا این اسامی رو به اسم ترس یا نماینده‌هایی که بارسلونا یاد میکنه. عملکرد این گروه باعث شد که عشق به فوتبال اگر کنترل نشه تبدیل به یه هیولای واقعی میشه که میتونه یه شهر رو کاملا زیر و رو بکنه.
خب بچه‌ها اینم از داستان بویز نویز، گروهی که از عشق شروع کردن ولی به نفرت جنایت رسیدن. اگه از این سبک ویدیو خوشتون اومد حتما لایک و سابسکرایب یادتون نره و توی کامنت ها بهمون بگید که سراغ کدوم گروه یا پرونده دیگه بریم، مثلا اولتراس های لاتزیو یا هواداره افراطی میلان یا حتی باند های مخفی انگلیسی. منتظرم ببینم چه انتخاب میکنید. تا قسمت بعد مراقب باشید که هیچ تعصبی شما رو دیوانه نکنه. Peace out!